بارشات بیست برف در شبانه‌روز اخیر در حدود ولایت مختار کوهستان بدخشان سبب مشکلات زیاد در رفت آمد نقلیات بارکش و مسافربر در راه‌های ماشینگر گردیده است. بنا به اطلاع ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی ولایت مختار کوهستان بدخشان، راه سطح بین‌المللی خاروق دوشنبه در حدود ناحیه‌های درواز و ونج، روشان، شغنان بنابر سبب فرآمدن ترما و کوهپاره‌ها بسته میباشد. راه‌های خاروق اشکاشیم و خاروق مرغاب نیز بند شده. بارشات برف در حدود ولایت امکان نمی‌دهد تا راهسازان جاده را از برف تازه نمایند. برای در فرصت کوتاه‌ترین بازنمودن راه سطح بین‌المللی دوشنبه، وحدت، کلاب، درواز، خاروق، مرغاب، کلمه همه تکنیک‌های مؤسسه‌های راهنگاهداری و خواجگی خلق ولایت در این سمت سفربر گردیده است تا این مسیر از قوله برف و ترمه‌ها آزاد گردیده رفت آمد نقلیات در این سمت تامین شود. شروع از دروازه طلایی بدخشان درواز سر کرده تا دوردستترین ناحیه ولایت مرغاب نوبتداری راهسازان تشکیل شده کارها در این سمت حالا ادامه دارد. غفصی قوت برف در مرکز مأموری ولایت شهر خاروق بنا به اطلاع ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی ولایت بدخشان 40 سانتی متر را تشکیل می‌دهد. در مجموع غفصی قوت برف در ولایت تا به 75-80 سانتی متر بلند شده تشویش ساکنان ولایت بدخشان را بیشتر نموده است. راه در کیلومتر 360 جهه سنگی و جماعت دیوت قلعه خم کشوده گردیده. تکنیکی که از طرف مؤسسه دولتی نگهداری راه اتومبیلگرد ناحیه یعنی جدا کرده شد با سمت پایان با طرف یعنی موضع یوگیتی جماعت دیوت نولوان سفربر کرده شد. این حال کارها در این سمت ادامه دارد. سمت خاروق اشکاشم از کیلومتر 18 از موضع گوژک سر کرده کیلومتر 24 و 29 موضع بار چدیوی جماعت دیوت خریچوش از بوزف کیلومتر 48 کیلومتر 51 52 تا کیلومتر 58 یعنی موضع شنبده جماعت قوزده یعنی راه محکم می باشد. تکنیک های مهندسی به این موضع ها سفر برگردیدن متاسفانه از سبب نوعیان بودن راه یعنی فرومدن تومان این حال کار در این موضع موقتا به تأخیر گذاشته شده است. سمت خاروق مرغاب یعنی رو در کیلومتر 624 موضع بدور جماعت دیوت سوچون و کیلومتر 638 یعنی دهه برسیم جماعت دیوت سوچون رو محکم بود. این حال در کیلومتر 624 یعنی موضع بدور رو پورا کشوده شد و کارو در کیلومتر 638 دهه برسیم جماعت سوچون رفته ایستاده است. برفریزی شدید روزهای اخیر حرکت نقلیات در راههای مرکزی ولایت شهر خاروق نیز تشویش‌آور شده. روز 16 ینور رانندگان نتوانستند مسافران را به جاهای لازمه انتقال دهند. گرچند که تکنیکای برف‌تازه‌کنی به طور شبانه‌روزی کار برد هم اما نمی‌توانند راهها را از برف پاک نمایند و حرکت نقلیات را تامین کنند. در رابطه با این حادثه امروز در بینای مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت مختار کوهستان بدخشان با اشتراک اجرا کننده وظیفه رئیس ولایت یادگار فیضف جلسه فوری ستاد ساختارهای ولایتی برگزار گردید. در ستاد نوبتی مسئله‌های پیشگیری نمودن حالت‌های فوق‌العاده سر وقت تازه کردن راه‌های ماشینگرد از برف و تامین کردن فعالیت منبع مؤسسه‌های تعلیمی و تندرستی مورد بررسی قرار گرفت. اطلاع داده شد که در 10 مؤسسه نگهداری راه‌های ماشینگرد ولایت 38 تن مواد سوزشواری در اختیار راهسازان قرار دارد. بنا به اطلاع مسئولین اداره خواجگی راه‌های ماشینگرد ولایت مختار کوهستان بدخشان بنابر فرآمدن 26 ترمه در راه‌های ماشینگرد حدود ولایت راه‌ها بسته شدند و هر لحظه رخ دادن حادثه‌های طبیعی از قبیل ترمه و کوهپاره‌ها از احتمال دور نیست. برفریزی پی در پی ماه ینور سال روان مشکلات زیاد را برای کارمندان مؤسسه‌های نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ولایت ایجاد می‌نماید تا ترمه‌های فرآمده را در کوتاه‌ترین فرصت برطرف نمایند. از این لحاظ از شهروندان ولایت خواهش کرده می شود که به ضرورت در چنین روزها از سفر کردن به منطقه‌های کوهی خودداری نمایند زیرا بارشات از این هم زیادی برف در دامن کوه‌ها به مشاهده می رسد.